روند. این تنها دلیلیه که موزه ها ارزشمند هستند. توی موزه ها روند پیشرفت رو میبینید، اینکه چجوری آدم از قدم های کوچیک رسید به سرعت 200 کیلومتر و بالاتر. به موزه خودروهای تاریخی ایران خوش اومدید. خانه خاص‌ترین خودروهای ایران و جهان. از کالسکه ناصری تا رولز رویس احمدشاه تا لیموزین های پهلوی و حتی خاص‌تر از اون. این موزه سال 1382 برای اولین بار افتتاح شد، ولی یه سوله تاریک و سود و کور بود که هیچ حفاظتی از ماشین ها نمیشد. چند سالی بسته بود تا سال 1400 که دوباره بازگشایی شد و الان که ما میخوایم بریم داخلش. این موزه تقریبا سال 1400 به 99 بوده. 1400 بازسازی میشه. قبلا یک حالت سوله‌ای داشته و الان به این حالت است که از اینو باید در بیاریم. اول از همه اینکه فضایی که ساختن به شدت شاهکاره. نور مناسب، تهویه عالی، فضایی کافی برای نمایش خودروها و موسیقی در قالب یک معماری مدرن که یه همخوانی نسبی با محتوای موزه داره. در نتیجه ماسک حتما بزنید. سالن‌های مجزا که با توجه به سال تولید و رده خودروها متمایز شده. از سالن 1 که بیشتر اتومبیل‌های انگلیسی هستن که مربوط به دوره قاجار و اوایل دوره پهلویه، تا سالن 2 که خاص‌ترین خودروها رو در خودش جای داده، سالن 3 که خودروهای تشریفات خودنمایی میکنن و سالن 4 که خودروهای اسپورت و سوپر اسپورت رو میشه ببینیم. داخل لابی قدیمی ترین کالسکه سلطنتی رو میبینیم که از روز مرگ صاحبش ناصرالدین شاه تا تاجگذاری خاندان پهلوی رو دیده. کالسکه اتریشی که هزینه ساختش 5000 تومان بود در زمان قاجار ناصرالدین شاه. لاکی و زرشکی بوده اما بعدها در دوره پهلوی به رنگ مشکی و طلایی در میاد. موقعی که داریم از پیشرفت صحبت میکنیم یه همچین چیزیه. سیستم تعلیق این کالسکه که ما الان داریم میبینیم و قدیمی ترین کالسکه موجود توی ایرانه تقریبا شبیه اون فنرهای تختیه که توی خودروهای کامیون‌های الانمون یا وانته که الان داره ساخته میشه، وانته قدیمی تا الان داره ساخته میشه هنوز هست و داستان خودرو یه جوری از همینجا شروع میشه، از اینکه آسایش میخواستن و خب این آسایش توسط برای شاه ها اول فراهم میشد تا برای مردم. بعد به مرور موقعی که به یه چیز امری و آسون و به یه چیز ارزونی دست پیدا میکردن تبدیل میشده به چیزی برای مردم. با ورود به مجموعه اصلی دنیای من دگرگون میشه. من وارد یک حالتی از حالات درونی خودم میشم که زمان و مکان برام بی‌معنی میشه. اینجوری که دوربین رو غلاف میکنم، میچرخم، سیر میکنم. الان اولین موزه‌ایه که اومدیم و با فیلمبرداری کاری ندارش و واقعا عالیه. اصلا خیلی جذاب شد برام. من از بچگی عاشق ماشین ها بودم. تو زمانی که همه داشتن برای کنکور میخوندن من فقط داشتم مجله ماشین میخوندم و حالا انگار وارد بهشت شده باشم.
کالسکه ناصرالدین شاه هم دیدیم و در واقع بیس هر دوتاشون یکیه، فقط قوای محرکشون فرق داشته. اون موقع ما استارت الکتریکی نداشتیم، استارت خودکار، و از یه چیزی به نام هندل استفاده می‌کردن که این باعث می‌شد که موتور بچرخه، شمع روشن خاموش شن و بعدش موتور روشن شد. دقیقاً همون کاری که الان توی استارت خودرو انجام میده این داره انجام میده. یکی از زیبایی هایی که توی خودروهای کلاسیک وجود داشته تزییناتیه که با حالا متریال های مختلف در نقاط مختلف میذاشتن. این هایی که میبینید قاب داخلی فرمون هاییه که حالا یه زمانی ماشینی داشتن و حالا الان اینجا جمع شدن. واقعا زیباست. ما الان این چیزا رو، این تزیینات رو دیگه توی تقریبا خودروی جدید نمیبینیم و خب ماشینامون هم خیلی شبیه هم شدن. اوج زیبایی رو میتونید در سالن دوم ببینید. شاهکارهایی روی چهارچرخ که به هیچ وجه نمیشه ازشون چشم برداشت. اتومبیل هایی که هر زاویه ازشون جذابه و بی تکرار. شما تا سالیان سال میتونی دور این خودروها بچرخی و همیشه از دیدن ظرافت، دقت و جذابیتشون لذت ببری. تو همین سالان بود که به ذهنمون رسید برای نگهبانی از این مجموعه فرم پر کنیم. یکی از خواستن خودروهایی که توی این مجموعه میتونید ببینید توی سالن 2 این لینکلنه که بس بدنه لیموزین داره. بعد از امکانات داخلیش هم اگه بخوام بگم خب میز و پذیرایی که کاملا مشهوده. یه شیشه جدا کننده هم هستش که جدا کننده کابین راننده و کابین کسی که حالا به عنوان مسافر یا حالا اون تشریفاتی که وجود داره استفاده میشه. سقفی که داره تماما چرمیه. توی قسمت عقبش سانروف داره، یعنی قسمت اون شاهی که قراره بشینه تو این احتمالا اتومبیل شاه بوده دیگه و اتومبیل به شدت عجیب غریبه. بدون شک ستاره این موزه این خودرو کا 500 اتوبان کوریر
چی؟ اتوبان کوریر درست میکنم؟ آره اتوبان کوریره. اولین خودرویی که تا سرعت 200 کیلومتر در ساعت رفت با 160 اسب و 4 دنده. نکته اصلیش اینه که 6 تا دستگاه از این بیشتر ساخته نشده و احتمالاً این تنها موردیه که توی موزه چیزی هستش و اگه موجود باشه توی کلکسیونای شخصی نگهداری میشه از این خودرو. نکته دیگه اینه که اینو توی جنگ جهانی دوم ازش استفاده کردن به عنوان یک خودروی سرعتی. یکی دیگه از خودروهای خیلی عجیب و غریب این موزه این کریسلر کا300 اسم 300 از موتور 300 اسب بخاری همیش میگیره. یک نمونه ازش فقط موجوده و تجهیزاتی که داره داخل داشبوردش ساعت دیجیتال داره و یه دونه مینی گرامافون و یه دونه یخچال هم توی عقبشه. خیلی عجیب غریب اصلا این خودرو. رنگش به شدت خاص هدیه محمد رضا شاه به همسر دومش بوده، ثریا اسفندیاری. و دیگه هیچی در مورد این خودرو نمیشه گفت، واقعا نمیشه گفت. شاهکاره به تمام معنا. همیشه یه جنگ اقتصادی، سیاسی و حتی ورزشی بین دو قدرت اروپایی یعنی آلمان و انگلستان وجود داشته. این جنگ رو میتونید در سالن 3 به وضوح ببینید. تقابل لیموزین های تشریفاتی مرسدس بنز با پیشرفت اصیل رولز رویس. سالنی که اصالت و شکوه معنا پیدا میکنه. این تقابل هیچ وقت برنده‌ای نداشته و قرار هم نیست برنده‌ای داشته باشه، چون اگه یک سمت ماجرا برنده بشه رقابت تمومه و دیگه پیشرفت بی‌معنی میشه. اینم باز یکی دیگه از اون خودروی لیموزینه که شیشه جدا کننده، سیستم صوتی و درجه کولر مستقل و دیگه یه صندلی مبلی کامل بیشتر داریم ما نشون. آره دقیقاً. دیگه در مورد این لیموزین هم اینه که سقف عقبش به صورت کروکی جمع میشه و حالا صاف دیگه جمع میشه پشت صندلی‌های عقب و برای مراسمایی مثل حالا پادشاه از بین جمعیت و جشن‌های ملی و اینها ازش استفاده می‌کردن. هیولایی بر خودش. و اما ایتالیا، سرزمین پیتزا، اسپاگتی و جنون سرعت. در سالن 4 نمونه‌هایی از بهترین سوپر اسپورت‌های ایتالیایی رو می‌بینیم.
و البته 3 نمونه پورشه و یکی از بهترین اتومبیل‌های جهان در تمام دوران، سیتروئن SM که البته یه رگش ایتالیاییه. یه روروهکم اون وسط هست که نمیدونم چرا انقدر بهش بها میدن، گذاشتن وسط لامبورگینی و فراری. ما از هر جهتی میچرخیم که اون تو کادرمون نباشه بازم هست. حالا درسته 3 غول صنعت خودروسازی آلمان یه دونه محصول رو با هم ساختن، ولی خب دقت کنید اسکوتره، یه دونه روروهک حساب میشه، برای بچه 12 ساله ساختنش بیش از 70 کیلومتر در ساعت نمیره، تازه اونم باید یه سوئیچ خاص بذاری توش، اصلا مهم نیست این چیزا، ولی هست اون وسط دیگه، به زور تحمل میکنیم. و اینجا هم باز آرم ها، نشان ها، نوشته های پشت اتومبیل ها از پیکان خودمون، کادیلاک، بیوک، شورولت 350 SEL 250 S، این مال بنز. بعد نمیدونم چیز دقیقا، این احتمالا روی رکاب نوشته می شده. بعد این ورم دیگه شورولت رو فقط شناختم، مال من مشخص نیست. و دستگیره های در هر کدوم از این دستگیره خودشون یک سوژه است، یه دونه هدف طراحیه توی اتومبیل. در پایان خداحافظی سختی بود، نمیتونستم دل بکنم از اون چی که دیده بودم، ولی